مهندس جان این از کجا بفهمیم که اصلا تست شده یا تست نشده نه اینکه آب استفاده شده توش یا نه؟ ببینید بچه‌ها سوال خوبی پرسیدید. دستگاهی که یک بار استفاده بشه بره زیر بار، اولا دقت کنید اینجا رو چقدر نرمه و خیلی نرمه، اما این خوش شده. ببینید پلاستیک خوش. و دقت کنید آبی که استفاده کرده آب ناخالص بوده. ما باید چندین بار گفتم خود شرکت میگه فقط آب مقطر و چند 3 تقطیره 4 تقطیره شما استفاده کنید. مهندس شما نیاز نیست چیزی داخل این بریزی، فقط آب مقطر بریز تمام. سیستم کولینگ. آفرین، عالی عالی، دستگاه کار میکنه. ممنون مهندس. سپاسگزارم.